چند روز پیش من یه استوری گذاشتم از سیستم تمرینی 21 تکرار که توی هایلایت نکات تمرین هست که شامل 7 تا نیمه پایین حرکت، 7 تا نیمه بالای حرکت و 7 تا فول رنج آف موشن یا همون دامنه کامل حرکتی بودش. برای خیلی از بچه‌ها سوال پیش اومد که کدوم یکی از این دامنه ها بیشترین هایپرتروفی یا بیشترین رشد توده عضلانی رو برای ما داره. ببینید خیلی از بچه‌ها بحثشون سر این بود که نیمه پایین بهتره یا نیمه بالا، ولی میخوام اینو بهتون بگم که اصلا بحث سر نیمه پایین و نیمه بالا نیستش، چون توی خیلی از عضلات اینا با همدیگه توی خیلی از حرکات متفاوتن. ولی بحثی که امروز هست، دانشمندان دارن روی این موضوع کار میکنن و متوجه شدن و یه سری شواهد دیدن که زمانی که عضله توی کشیده ترین حالت ممکن خودش هست، یعنی اون نیمه کشیده، حالا برای مثال توی حرکت جلو بازو میشه زمانی که شما نیمه پایین رو دارید اجرا میکنید، اون نیمه‌ای که عضله کشیده ترین حالت ممکن خودش رو داره میتونه مشابه همون فول رنج آف موشن باشه، ولی همشون بلا استثنا دارن فول رنج آف موشن رو پیشنهاد میدن. و همچنین ما توی مقالات و کتاب امروز مطالعه کردیم و میدونیم اینه که فول رنج آف موشن هم به لحاظ هایپرتروفی و هم به لحاظ ایمنی بهتره. خیلی از بچه‌ها هست که یه سری ویدیوها توی اکسپلور میبینن که نصف نیمه هستش، مثلا خیلی تمرین رونی کولمن معروف بود که 1/3 دامنه حرکتی رو فقط کار میکرد و همون پیشرفت رو بهش میداد. ببینید زمانی که شما بیان یه همچین کاری بکنید، احتمالاً اون عضله رو آماده نمی‌کنید برای زمانی که فشار زیادی یا توی اون دامنه‌ای که روش کار نکردیم بهش وارد بشه و منجر به آسیب میشه خدای نکرده. پس باید چیکار کنیم؟ فول رنج آف موشن رو کار بکنیم که عضله بتونه خودش رو مقاوم سازی بکنه توی تمام دامنه حرکتی، چون زمانی که شما بدنتون رو عادت میدین به همون 1/3 دامنه، اتفاقی که میفته اینه که زمانی که شما یک وزنه سنگینی رو به همون مقداری که توی 1/3 میزدید میخواین حالا توی فول رنج آف موشن بزنید، دچار آسیب‌های مفصلی و تاندونی و احتمالاً پارگی عضله خواهید شد.